در یکی از پیام دوستانم این مصرع‌ها آمد، به شما نیز میرسانم. الها تا به کی ظالم بخندد، در شادی به ما ببندد. الها ظالمان آزاد باشند، به عالم مظلومان بیداد باشند. خاموشی نصرت بر ظالمان است، به حق گویی خطرهای به جان است. ولی حال همه حق گو همان است، به حال او به دنیا در خزان است. الها تا به کی حق گو فراری است، به خاک تاجیکستان این شراری است. لباس دینی ما رفت از دست، حیا از تاجیکستان رخت خود بست. لباس ملی ما اروپایی است، شعار هر جوان خودنمایی است. لباس تاجیکی مال عرب شد، از این هر دل سیاه در طرب شد. لباس مادر خود را فروختیم، به جایش اروپایی را بدوختیم. حجاب و هم نقاب کو بود میراث، عقب مانده بگویند گر کسی راست. به زنها راه فحشا باز کردند، عجب زنها فساد آغاز کردند. بدیدیم پس زنان به حیای، خیانتکار و رسوا خودنمای. به شوهرها خیانت می نمایند، به دام خود جوانان ربایند. چو بیند شوهرش دور از وطن هست، به زینا خرصفت را می دهد دست. الها خلق من شرمنده گشتند، به بدبختان اسیر و بنده گشتند. اگرچه یا اله بالای عرشی، تو خود فرمان روای عرش و فرشی. هدایت کن هر آن که لایق است، و الا کن عیان کن عدل با توست. موحدها اسیر ظالمانند، مخالفها نصیر ظالمانند. ز حق گویی من هر کو ملال است، و یا ظالم و یا اهل زلال است. مجال گفتن حق را نداریم، ز جان خود بترسیم و قراریم. به تا کی خویش را ما می فریبیم، که توحید اله را اندلیبیم. ولی اشغال توحید است ما را، که ترس از کفر و تهدید است ما را. من اعضای یگان گروه نیستم. من به سیاست کار ندارم. اما من نمیخواهم که در جامعه آزاد همسر و فرزندانم از فرموده الله بیرون شوند. آرزو دارم که زادگاهم را آزاد ببینم. آرزو دارم که در زمین تاجیکستانم جای نماز را هر جایی که دلم میخواهد آنجا پرتافت نماز گذارم و الله را شکر گویم. و بعد از آن خاک زمین تاجیکستانم را ببوسم، نزدیکانم را با آغوش گرم گیرم. اقلاً یک بار دست دوستانم را به مهر زیاد سخت فشرده، تبسمشان را دیده، از سخنهای الله برایشان پند گفته، از سنتهای رسول الله صلی الله علیه و سلم از آنها پند شنوم. این است آرزو. در وطن بیگانه هر جایی که می خواهیم نماز می گذاریم، کسی پروای ما را ندارد. اما در تاجیکستان آیا می توانیم چنین کنیم؟ ما مسلمانیم،
دشمنی کسی یا حکومت کسی نیستم.